به نام خالق هستی. 48 قانون قدرت. قانون 18. برای محافظت از خود دژ نسازید. انزوا خطرناک است. داوری: دنیا خطرناک است و دشمنان همه جا هستند. برای همین همه باید از خود محافظت کنند. یک دژ امن‌ترین به نظر می رسد، اما انزوا بیش از آن که از شما محافظت کند شما را در معرض خطرات بیشتری قرار می دهد. اطلاعات ارزشمند را از شما دور و شما را انگشت نما می کند. بهتر است بین مردم بچرخید، متحدینی پیدا کنید و با هم مخلوط شوید. شما در برابر دشمنان خود توسط جمعیت محافظت می شوید. سرپیچی از قانون. چین شی هوانگ تی، اولین امپراتور چین، قدرتمندترین مرد زمان خود بود. امپراتوری او گسترده تر و قدرتمندتر از اسکندر مقدونی بود. او تمام پادشاه‌های اطراف خود یعنی چین را فتح و آنها را در یک قلمروی بزرگ به نام چین متحد کرده بود. اما در سالهای آخر عمرش کمتر کسی او را دید. امپراتور در باشکوه‌ترین کاخ ساخته شده تا آن تاریخ در پایتخت هسین یانگ زندگی می کرد. کاخ 270 غرفه داشت. همه اینها با گذرگاه‌های زیرزمینی مخفی به هم متصل بودند و به امپراتور اجازه می‌دادند بدون اینکه کسی او را ببیند در قصر حرکت کند. او هر شب در اتاق دیگری می‌خوابید و هر کسی که ناخواسته به او نگاه می‌کرد فوراً سر بریده می‌شد. تنها تعداد انگشت شماری از مردم محل اختفای او را می‌دانستند و اگر آن را برای کسی فاش می‌کردند آنها نیز به قتل می‌رسیدند. اولین امپراتور از تماس انسانی چنان وحشت زده شده بود که وقتی مجبور شد کاخ را ترک کند به صورت ناشناس سفر نمود و کاملا خود را مبدل کرد. ناگهان در یکی از این سفرها در استانها درگذشت. جسد او را در کالسکه امپراتور به پایتخت بردند، در حالی که یک گاری پر از ماهی شور پشت آن بود تا بوی جسد پوسیده را بپوشاند که مبادا کسی از مرگ او مطلع شود. او به تنهایی و به دور از همسران، خانواده، دوستان و درباریان تنها با یک وزیر و تعداد انگشت شماری خواجه از به خاک سپرده شد. تفسیر: شی هوانگ تی به عنوان پادشاه چین جنگجوی بیباک با جاه طلبی لجام گسیخته شروع به کار کرد. نویسندگان آن زمان او را مردی توصیف کردند که دماغ شکننده، چشمانی مانند شکاف، صدای شغال و قلب ببر یا گرگ دارد. او گاهی اوقات می توانست مهربان باشد، اما بیشتر اوقات مردان را بدون ظلم می بلعید. از طریق حیله و خشونت بود که استانهای اطراف خود را فتح و چین را ایجاد کرد و از بین بسیاری از ملت‌ها فرهنگ واحدی ساخت. او از هم در پاشید. سیستم فئودالی برای زیر نظر گرفتن تعداد زیادی از اعضای خانواده‌های سلطنتی که در سراسر پادشاهی‌های مختلف این قلمرو پراکنده بودند، 120,000 نفر از آنها را به پایتخت منتقل کرد و در آنجا مهمترین درباریان را در کاخ وسیع هسین یانگ اسکان داد. او دیوارهای زیادی را در مرزها مستحکم کرد و آنها را در دیوار بزرگ چین ساخت. او قوانین کشور، زبان نوشتاری و حتی اندازه چرخهای چرخ دستی آن را استاندارد کرد. با این حال به عنوان بخشی از این روند اتحاد، اولین امپراتور نوشته‌ها و آموزه‌های کنفوسیون فیلسوفی را که ایده‌هایش درباره زندگی اخلاقی قبلاً تبدیل به یک دین در فرهنگ چین شده بود، غیرقانونی اعلام کرد
به دستور شیح هوانگتی هزاران کتاب مربوط به کنفوسیون سوزانده شدند و هر کسی که از کنفوسیون نقل قول می کرد سربریده می شد. این امر دشمنان زیادی برای امپراتور ایجاد کرد و او دائما می ترسید. اعدام ها شروع شدند. نویسنده معاصر هانفیتزو خاطر نشان کرد چین برای 4 نسل پیروز بوده، اما در وحشت دائمی از نابودی زندگی کرده. هنگامی که امپراتور برای محافظت از خود بیشتر و بیشتر به درون قصر عقب نشینی می کرد، به آرامی کنترل قلمرو را از دست داد. خواجه ها و وزیران سیاست های سیاسی را بدون تأیید یا حتی اطلاع او وضع می کردند. آنها نیز علیه او توطئه کردند. در پایان او فقط نام امپراتور را به دوش می کشید و چنان منزوی بود که به سختی کسی می دانست او مرده است. احتمالاً او توسط همان وزرای مکری که به انزوای او تشویق می کردند مسموم شده بود. این چیزی است که انزوا به ارمغان می آورد. به یک دژ عقب نشینی کنید و ارتباط خود را با منابع قدرت خود از دست بدهید. گوش خود را به خاطر اتفاقات اطراف و حس تناسب از دست می دهید. به جای ایمن‌تر بودن خود را از نوع دانشی که زندگی شما به آن وابسته است قطع می کنید. هرگز خود را آنقدر از خیابانها دور نکنید که نتوانید آنچه را در اطراف شما اتفاق می افتد بشنوید، از جمله توطئه هایی که علیه شما انجام می شوند. رعایت قانون. لویی 14 کاخ ورسای را در دهه 1660 برای خود و دربارش ساخت و مانند هیچ کاخ سلطنتی دیگری در جهان نبود. مثل کندوی زنبور عسل همه چیز حول محور شخص سلطنتی میچرخید. او در محاصره اشراف زندگی میکرد که آپارتمان هایی در اطراف او اختصاص داده شده بودند. نزدیکی آنها به او بستگی به رتبه آنها داشت. اتاق خواب پادشاه به معنای واقعی کلمه مرکز کاخ را اشغال کرده و کانون توجه همگان بود. هر بار پادشاه در این اتاق با مراسمی به نام اهرم مورد استقبال قرار می گرفت. ساعت 8 صبح اولین پیش خدمت پادشاه که در پای تخت سلطنتی میخوابید اعلی حضرت را بیدار میکرد. سپس درها را باز میکردند و کسانی را که در اهرم کارکردی داشتند میپذیرفتند. ترتیب ورود آنها دقیق بود. ابتدا پسران نامشروع پادشاه و نوه‌ها، سپس شاهزادگان و شاهزاده خانم‌ها و بعد پزشک و جراح او می آمدند. مسئولان لباس، کتابخوان رسمی پادشاه و کسانی که مسئول پذیرایی از شاه بودند دنبال می شدند. در مرحله بعدی مقامات مختلف دولتی به ترتیب صعودی از راه می رسیدند. آخرین افراد کسانی بودند که با دعوت ویژه در اهرم شرکت می کردند. در پایان مراسم اتاق با بیش از 100 نفر از خادمان و بازدید کنندگان سلطنتی مملو می شد. روز به گونه‌ای سازماندهی شده بود که تمام انرژی کاخ به سمت پادشاه هدایت می شد و از آن عبور می کرد. لویی پیوسته با حضور درباریان و مقامات حاضر می شد و همه از او مشاوره و قضاوت می خواستند. او معمولاً به همه سوالات آنها پاسخ می داد. ببینم. همانطور که سن سیمون خاطر نشان کرد، اگر به کسی رو می آورد ازش سوالی می کرد. اظهارات بی اهمیتی می نمود و چشم همه حاضران به این شخص دوخته می شد. این تمایزی بود که درباره اون صحبت می شد و اعتبار رو افزایش می داد. هیچ امکانی برای حفظ حریم خصوصی در کاخ وجود نداشت. حتی برای اینکه هر اتاق پادشاه با دیگری ارتباط برقرار می کرد و هر راه رو به اتاقهای بزرگتری منتهی می شد که گروه‌هایی از اشراف دائما در آنجا جمع می شدند.
اقدامات همه این بود. سن سیمون نوشت پادشاه نه تنها موظف بود که همه اشراف بلندپایه در دربار اون حضور داشته باشند، اون از اشراف کوچک نیز همین رو خواست. در وعده‌های غذاییش، در باغ‌هایش، در ورسای همیشه به اون نگاه می‌کرد و همه چیز رو متوجه می‌شد. اگر برجسته ترین اشراف به طور دائم در دربار زندگی نمی‌کردند، آزرده می‌شد و کسانی که به سختی خود رو نشون می‌دادند، نارضایتی کامل اون رو به همراه داشتند. اگر یکی از اینها چیزی رو میخواست، پادشاه با افتخار میگفت اون رو نمیشناسم و قضاوت غیر قابل برگشت بود. تفسیر: لویی 14 در پایان یک جنگ داخلی وحشتناک به نام فرزند به قدرت رسید. یکی از محرک‌های اصلی جنگ اشراف بودند که از قدرت رو به رشد تاج و تخت بسیار رنجیده و در آرزوی روزهای فئودالیسم بودند. زمانی که اربابان بر قلمروهای خود حکومت می‌کردند و پادشاه اختیار کمی بر آنها داشت، اشراف در جنگ داخلی شکست خورده بودند، اما گروهی متعصب و خشمگین باقی می‌ماندند. بنابراین ساخت ورسای بسیار بیشتر از هوس یک پادشاه تجمل خواه بود. این کارکرد بسیار مهمی داشت. پادشاه می توانست همه چیز را در اطراف خود زیر نظر داشته باشد. مشاجره اشراف مغرور بر سر حق کمک به پادشاه در پوشیدن لباس خود در صبح تنزل یافت. در اینجا امکان حریم خصوصی وجود نداشت. لویی 14 خیلی زود این حقیقت را درک کرد که برای یک پادشاه منزوی کردن خود بسیار خطرناک است. در غیاب او توطئه‌ها مانند قارچ‌های پس از باران به وجود می‌آیند. خصومت‌ها به جناح‌ها متولول می‌شوند و قبل از اینکه او واکنش نشان دهد شورش به وجود می‌آید. برای مبارزه با این جامعه پذیری و گشودگی نه تنها باید تشویق گردند، باید به طور رسمی سازماندهی و هدایت شوند. این شرایط در ورسای تا پایان سلطنت لویی حدود 50 سال صلح و آرامش نسبی ادامه یافت. در تمام این مدت بدون دستور لویی یک سنجاق پایین نیفتاد. تنهایی برای عقل خطرناک است. بدون اینکه برای فضیلت مطلوب باشد، به یاد داشته باشید که فانی منفرد قطعاً مجلل و احتمالاً خرافاتی و دیوانه است. نکات کلیدی در قدرت. ماکیاویلی این بحث را مطرح می کند که در یک مفهوم کاملا نظامی ساختن دژ همیشه یک اشتباه است. آن تبدیل به نماد انزوای قدرت می شود و هدف آسانی برای دشمنان سازندگان است. دژهایی که برای دفاع از شما طراحی شده اند در واقع کمک شما را قطع می کنند و انعطاف پذیریتان را کاهش می دهند. آنها ممکن است تسخیر ناپذیر به نظر برسند، اما هنگامی که بازنشسته می شوید همه می دانند که کجا هستید و لازم نیست محاصره موفق شود تا دژ شما را تبدیل به زندان کند. دژها با فضاهای کوچک و محدود خود نیز به شدت در برابر طاعون و بیماری‌های واگیر آسیب پذیر هستند. در یک مفهوم استراتژیک، انزوای یک دژ هیچ گونه حفاظتی ایجاد نمی کند و در واقع مشکلات بیشتری را نسبت به حل آن ایجاد می نماید. از آنجا که انسان‌ها ذاتاً موجودات اجتماعی هستند، قدرت به تعامل و گردش اجتماعی بستگی دارد. برای قدرتمند شدن خود باید خود را در مرکز امور قرار دهید، همانطور که لویی 14 در ورسای انجام داد. همه فعالیت‌ها باید حول شما بچرخند. از همه چیزهایی که در خیابان اتفاق می‌افتند و هر کسی که ممکن است علیه شما توطئه می‌کند آگاه باشید. خطر برای بیشتر مردم زمانی رخ می‌دهد که احساس خطر کنند. در چنین مواقعی تمایل به عقب نشینی و بستن صفوف
برای یافتن امنیت در نوعی دژ دارند. با این حال با انجام این کار آنها برای کسب اطلاعات روی یک دایره کوچکتر و کوچکتر تکیه می کنند و دیدگاه خود را نسبت به رویدادهای اطراف خود از دست می دهند. آنها قدرت مانور خود را از دست می دهند. تبدیل به اهداف آسانی می شوند و انزوا آنها را دچار وحشت می کند. مانند جنگ، بیشتر بازی‌های استراتژی، انزوا اغلب مقدم بر شکست و مرگ است. در لحظات عدم اطمینان و خطر باید با این میل به سمت درون مبارزه کنید. در عوض خود را در دسترس تر کنید. به دنبال متحدان قدیمی باشید. متحدان جدید بسازید و خود را مجبور به ورود بیشتر به حلقه‌های مختلف کنید. این ترفند افراد قدرتمند برای قرنها بوده است. سیسرو، سیاستمدار رومی، در طبقه اشراف پایین به دنیا آمد و شانس کمی برای قدرت داشت، مگر اینکه بتواند جایی برای خود میان اشراف زادگانی که شهر را کنترل می‌کردند باز کند. او به خوبی موفق شد. همه افراد دارای نفوذ را شناسایی کرد و چگونگی ارتباط آنها را با یکدیگر فهمید. او همه جا را با هم مخلوط می کرد، همه را می شناخت و چنان شبکه گسترده ای از ارتباط داشت که دشمن در اینجا به راحتی می توانست توسط متحی در آنجا متعادل شود. تالیران، دولتمرد فرانسوی، بازی را به همین ترتیب انجام داد. اگرچه او یکی از قدیمی ترین خانواده های اشرافی فرانسه بود، همیشه با آنچه در خیابان‌های پاریس اتفاق می‌افتاد در تماس بود و به او اجازه می‌داد تا روندها و مشکلات را پیش بینی کند. حتی او از اختلاط با جنایتکاران مخفی که اطلاعات ارزشمندی را در اختیار او قرار می‌دادند لذت خاصی می‌برد. هر بار که بحرانی رخ میداد، انتقال قدرت، سقوط ناپلئون، کناره‌گیری لویی 18، او می توانست زنده بماند و حتی رشد کند، زیرا هرگز خود را در دایره کوچک قرار نداد. همیشه با نظم جدیدی ارتباط برقرار می کرد. این قانون مربوط به پادشاهان، ملکه‌ها و کسانی است که بالاترین قدرت را دارند. لحظه‌ای که ارتباط خود را با مردم خود قطع می‌کنید و در انزوا به دنبال امنیت هستید، شورش در راه است. هرگز خود را آنقدر بالا تصور نکنید که بتوانید حتی از پایین ترین رده‌ها جدا شوید. با عقب نشینی به یک دژ خود را تبدیل به هدفی آسان برای افراد نقشه‌کش می‌کنید که انزوای شما را دلیلی برای شورش می‌دانند. از آنجایی که انسان‌ها چنین موجودات اجتماعی هستند، به این نتیجه می‌رسند که هنرهای اجتماعی که ما را در اطراف خوشایند می‌کنند تنها با قرار گرفتن در معرض و گردش مداوم قابل انجام هستند. هرچه بیشتر با دیگران در تماس باشید، برازنده تر و راحت تر می‌شوید. از سوی دیگر، انزوا باعث ایجاد ناهنجاری در حرکات شما و کناره‌گیری بیشتر می‌شود، زیرا مردم شروع به دوری از شما می‌کنند. در سال 1545 دوک کوزیمی اول مدیچی تصمیم گرفت که برای اطمینان از جاودانگی نام خود نقاشی‌های دیواری کلیسای اصلی سن لورنس در فلورانس را سفارش دهد. او نقاشان بزرگ زیادی برای انتخاب داشت و در نهایت چاکوپو را انتخاب کرد. پونتورمو سالها پیش می‌خواست این نقاشی‌های دیواری را تبدیل به میراث و سرآشپز خود کند. اولین تصمیمش این بود که کلیسا را با دیوارها، پارتیشن‌ها و پرده‌ها ببندد. او می‌خواست هیچ کس شاهد خلق شاهکار او نباشد یا ایده‌های او را ندزدد. او از خود میکلانژ پیشی گرفت
وقتی چند مرد جوان از روی کنجکاوی وارد کلیسا شدند، چاکوپو آن را حتی بیشتر از این هم مهر و موم کرد. پونترومو سقف کلیسا را با صحنه‌های کتاب مقدس پر کرد. خلقت، آدم و حوا، کشتی نوح و در بالای دیوار میانی او مسیح را در عظمت خود نقاشی نمود که مردگان را در روز قیامت زنده می کرد. این هنرمند 11 سال در کلیسا کار کرد و به ندرت آن را ترک می نمود، زیرا فوبیا از تماس انسانی داشت و می ترسید که ایده هایش دزدیده شود. پونترومو قبل از تکمیل نقاشی های دیواری درگذشت و هیچ یک از آنها باقی نماندند، اما نویسنده بزرگ رنسانس وازاری، یکی از دوستان پونترومو که اندکی پس از مرگ این هنرمند نقاشی های دیواری را دیده بود، شرحی از ظاهر آنها به جای گذاشت. در کل کمبود تناسب وجود داشت. صحنه ها با صحنه ها برخورد می کند و چهره های یک داستان کنار هم قرار می گیرند. پونترومو وسواس زیادی نسبت به جزئیات پیدا کرده بود، اما هیچ حسی از ترکیب کلی نداشت. وازارای توصیف خود را از نقاشی‌های دیواری با نوشتن این که اگر ادامه میداد کنار گذاشت. فکر می‌کنم دیوانه و درگیر این نقاشی می‌شدم، همانطور که معتقدم در 11 سالی که یاکوپو روی اون گذروند خودشو هر کس دیگه‌ای که اون رو دید گرفتار کرد. به جای تاجگذاری در حرفه پونترومو این کار تبدیل به نابودی او شد. این نقاشی‌های دیواری معادل‌های بصری تأثیرات انزوا بر ذهن انسان بودند. از دست دادن تناسب، وسواس با جزئیات همراه با ناتوانی در دیدن تصویر بزرگتر و نوعی زشتی عجیب و غریب که دیگر ارتباط برقرار نمی کند، واضح است که انزوا به همان اندازه برای هنرهای خلاق کشنده است که برای هنرهای اجتماعی کشنده می باشد. شکسپیر مشهورترین نویسنده تاریخ است، زیرا به عنوان نمایشنامه نویس صحنه عامه پسند خود را به روی توده ها باز کرد و آثارش را بدون توجه به تحصیلات و سلیقه مردم در دسترس دیگران قرار داد. هنرمندانی که خود را در دژ خود پنهان می کنند حس تناسب را از دست می دهند و فقط با حلقه کوچک خود ارتباط برقرار می کنند. چنین هنری در گوشه و کنار و ناتوان باقی می ماند. سرانجام از جایی که قدرت مخلوق انسان است ناگزیر از تماس با افراد دیگر افزایش می یابد. به جای افتادن در ذهنیت دژ، جهان را به شیوه زیر ببینید. مانند یک ورسای وسیع است که هر اتاق با اتاق دیگری ارتباط برقرار می کند. شما باید نفوذپذیر باشید، بتوانید داخل و خارج از دایره های مختلف شناور و با انواع مختلف مخلوط شوید. این نوع تحرک و تماس اجتماعی شما را از توطئه‌گران محافظت می کند. کسانی که نمی توانند اسرار شما را حفظ کنند و دشمنان شما که نمی توانند شما را از متحدان خود منزوی کنند همیشه در حال حرکت در اتاقهای قصر با هم مخلوط می شوند و هرگز در یک مکان نمی نشینند یا مستقر نمی شوند. هیچ شکارچی نمی تواند هدف خود را روی چنین موجود سریع متحرکی ثابت کند. تصویر دژ. در بالای تپه ارگ تبدیل به نمادی از هر چیزی می شود که در قدرت و اقتدار نفرت انگیز است. شهروندان شهر شما به اولین دشمنی که می آید خیانت می کند. با قطع ارتباط و اطلاعات ارگ به راحتی سقوط می کند.
قدرت: یک شاهزاده خوب و خردمند که می‌خواهد آن شخصیت را حفظ کند و به فرزندانش فرصت ظلم و ستم را ندهد، هرگز دژهایی نمی‌سازد، زیرا آنها ممکن است بر حسن نیت رعایای خود تکیه کنند، نه بر استحکام ارگ‌ها. تغییر روی کرد: انتخاب انزوا هرگز درست و مناسب نیست. بدون توجه به آنچه در خیابان‌ها اتفاق می‌افتد، نمی‌توانید از خود محافظت کنید. درباره تنها چیزی که تماس دائمی انسانی نمی‌تواند تسهیل کند، تفکر است. سنگینی فشار جامعه برای انطباق و عدم دوری از افراد دیگر باعث می شود نتوانید به وضوح درباره آنچه در اطرافتان می گذرد فکر کنید. بنابراین انزوا به عنوان راه حلی موقت می تواند به شما در به دست آوردن دیدگاه کمک کند. بسیاری از متفکران جدی در زندانها تولید شده‌اند، جایی که ما کاری به جز فکر کردن نداریم. ماکیاولی تنها زمانی توانست شاهزاده را بنویسد که خود را در تبعید دید و در مزرعه‌ای به دور از دسیسه‌های سیاسی فلورانس منزوی شد. با این حال خطر این است که این نوع انزوا انواع ایده‌های عجیب و غریب و منحرف را در پی خواهد داشت. ممکن است دیدگاهی نسبت به تصویر بزرگتر به دست آورید، اما احساس کوچکی و محدودیت‌های خود را از دست می‌دهید. همچنین هرچه منزوی تر باشید، بیرون آمدن از انزوا سخت‌تر می‌شود. زمانی که تصمیم می‌گیرید خود را در اعماق شنهای روان فرو می‌برید. بدون اینکه متوجه شوید مراقب باشید و راه بازگشت به جامعه را باز نگه دارید. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.